خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی تایید کردند که روز پنجشنبه 14 فروردین 1404 حیات حسین علی نیری از اعضای هیئت مرگ کشتار زندانیان سیاسی در تابستان سال 1367 به پایان رسید. رسانه‌های رسمی دلیل مرگ او را عنوان نکردند. نیری در طول عمر جمهوری اسلامی مسئولیت‌های بسیاری در قوه قضاییه داشت. او پیشتر رئیس دادگاه عالی انتظامات قضات بود و ریاست دادگاه‌های ویژه اصل 49 را بر عهده داشت. او همچنین مشاور رئیس قوه قضاییه بود. نامش اما بیش از هر مسئولیتی به عنوان حاکم شرع زندان اوین در دهه 60 و هیئت مرگ تابستان 67 مطرح است. در دوران مسئولیت او در زندان اوین به عنوان حاکم شرع، هزاران زندانی سیاسی مورد شکنجه‌های بیرحمانه قرار گرفتند و به دستور او در سمت یکی از قاضی‌های هیئت مرگ، هزاران زندانی سیاسی به دار آویخته شدند. نام حسین علی نیری در دادگاه استکهلم و محاکمه حمید نوری بارها توسط دادستان‌ها مطرح شد. حمید نوری در کشتار جمعی زندانیان سیاسی در سال 67 دستیار محمد مقیسه معروف به ناصریان بود. حمید نوری به قتل عمد و جنایت جنگی به حبس ابد محکوم و بعدتر با زندانیان سیاسی مبادله شد. محمد مقیسه در دی 1403 به قتل رسید و حالا حسین علی نیری از اعضای هیئت مرگ با شروع سال جدید شمسی درگذشت. حسین علی نیری، مرتضی اشراقی، ابراهیم رئیسی و مصطفی پور محمدی 4 مقام قضایی و چهره‌های اصلی هیئت مرگ بودند. در همان سال 1367 حسین علی منتظری قائم مقام وقت رهبر جمهوری اسلامی در دیدار با آنها اقداماتشان را بزرگترین جنایت در تاریخ جمهوری اسلامی و این افراد را جنایتکار خوانده بود. به نظر من بزرگترین جنایت به جمهوری اسلامی شده و در تاریخ ما رو محکوم میکنه به دست شما انجام شده و شما رو در آینده جزء جنایتکاران تو تاریخ می‌نویسن. حالا این اگه صلاح میدونی یا اون تموم شده محرم امام حسین یاره به احترام امام حسین است. من چند پیش به آقای عرض کردم که ما رفتیم همیشه بود که در دادگاه ایام محرم رو قطع می‌کردیم. من بهشون خواهش کردم که هر چی دارید نه آقا این تا این بگید که محرم ما ادعای راجع به ماه محرم اگر اجازه بدید ما شما یه تعدادی رو از اتاقاشون آوردیم برای همین برخورد یه بار برخورد کردیم و نظر ندادیم. اینا را توی سلولای انفرادی هستن. اگر اینا الان نظر ندیم برگردن توی بند عمومی اینو باز مسائل ایجاد می‌کنه. اگر اجازه می‌کنم نه ما هیچ اجازه من حدود 200 نفر هست. ما هیچ که اینها رو من با یکیشم مخالف. من با یکیشم مخالف. شما رو در آینده جزء جنایتکاران تو تاریخ می‌نویسن. اما نکته‌ای که در اولین روز اعلام مرگ نیری مورد توجه قرار گرفته، ابهامات درباره علت بیماریش است. آیا او سومین هدف در تیراندازی دادگستری بوده است یا خیر؟ در پیام تسلیت رئیس قوه قضاییه آمده که او مدت قابل توجهی در بستر بیماری بوده است. دی ماه 1403 در جریان تیراندازی ساختمان دادگستری گزارش شد علاوه بر کشته شدن 2 قاضی، قاضی سومی هم مجروح شده است. حال در این مستند نگاهی کوتاه داریم بر زندگی حسین علی نیری و در ادامه به حواشی مرگ او و سناریوی احتمالی پرداخته ایم. قبل از هر چیز ازتون میخوام در پایان برنامه ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب و علامت زنگوله رو بزنید تا از انتشار آخرین ویدیوهای ما با خبر بشید. حسین علی نیری در سال 1335 در یکی از شهرهای استان گیلان به دنیا آمد. در نوجوانی به حوزه علمیه قم رفت و از شاگردان نزدیک محمدی گیلانی شد. این رابطه استاد و شاگردی با گیلانی او را به روح الله خمینی نزدیک کرد و وارد جریانهای سیاسی شد. نیری پس از انقلاب 57 در سال 1362 در سن 26 سالگی به سمت حاکم شرع زندان اوین منصوب شد.
نیری به عنوان حاکم شرع وقت، یکی از 4 عضو اصلی هیئت مرگ در تهران، مسئول تصمیم گیری درباره سرنوشت هزاران زندانی سیاسی در تابستان سال 1367 بود. این هیئت بر اساس فرمان روح الله خمینی، رهبر وقت جمهوری اسلامی، تشکیل شده بود تا درباره زندانیانی که همچنان بر مواضع خود پافشاری می‌کردند تصمیم گیری کند. او برای نخستین بار در تیر ماه 1401 درباره این اعدام‌ها توضیح داد. در مصاحبه با سایت مرکز اسناد انقلاب اسلامی تاکید کرد که توطئه‌های جدیدی در راه بود و نمیشد با قربانت بروم و فدایت شوم کشور را اداره کرد. نیری در پاسخ به سوالی بحث چند سال اخیر درباره اعدام‌های دهه 60 و به خصوص سال 1367 گفته بود آن برهه شرایط ویژه‌ای بود. وضع مملکت بحرانی بود. یعنی اگر قاطعیت امام نبود شاید ما اصلا این امنیت را نداشتیم. شاید اصلا وضعیت طور دیگری بود. شاید اصلا نظام نمی‌ماند. روزی 50 تا 60 ترور در تهران و شهرهای دیگر اتفاق می‌افتاد. در این شرایط بحرانی باید چه کرد؟ باید حکم قاطعی داد. آن که دادگاه را اداره می‌کند و مسائل در دستش است باید مسئله را جمع کند. در این شرایط که نمی‌شود با قربانت بروم و فدایت بشوم کشور را اداره کرد. حسین علی نیری در پاسخ به سوال دیگری درباره اینکه میگویند کسی که در زندان بود و داشت حبسش را میگذراند چه لزومی داشت که مجدد محاکمه شود، گفت اینها به خاطر همان پرونده محاکمه نشدند که اینها در زندان دوباره شلوغ کردند. در فضای زندان باز هم انسجام خودشان را داشتند. نه تنها رابطه تشکیلاتی داشتند بلکه تشکیلات جدیدی هم درون زندان به وجود آورده بودند. از راههایی که می‌دانستند از بیرون اطلاعات کسب می‌کردند. جو زندان دستشان بود و لذا توطئه‌های جدید در کار بود. اینطور نبود که آنها فقط بخواهند ایام حبسشان را بگذرانند. او در ادامه این مصاحبه میگوید یک وقت کسی مثلا 5 سال زندانی است. میگوید من باید 5 سال زندان بمانم، دیگر چه کار دارم، چه میکنند؟ ولی اینها توطئه کرده بودند و هماهنگی از بیرون داشتند. یعنی عناد خودشان را میخواستند ادامه بدهند. اینها میگفتند ما ضرر اقتصادی به نظام بزنیم، سیم تلفن را قطع کنیم، لامپ را بشکنیم و غیره. با اینها که نمیشود نظام را سرنگون کرد. یعنی یک لجبازی های بچگانه‌ای که مثلا مادر بچه را تنبیه میکند، بچه میرود یک جایی یک حرکتی و اذیتی میکند. مملکتی که این همه خرج دارد با 4 تا لامپ شکستن نظام سرنگون میشود. رژیم جمهوری اسلامی در مرداد و شهریور 1367 هزاران زندانی سیاسی را با استناد به حکم خمینی در دادگاه‌های چند دقیقه‌ای و بدون تشریفات قضایی معمول اعدام کرد و مخفیانه به خاک سپرد. مسئولان حکومت تا به امروز از اعلام شمار اعدامیان سیاسی آن سال و تحویل اجساد آنها به خانواده‌هایشان خودداری کردند. رهبر وقت نظام در فرمان خود افراد دیگری را نیز برای حضور در هیئت متصدی اعدام‌ها واجد شرایط دانسته و نوشته بود کسانی که در زندان‌های سراسری کشور بر سر موضع نفاق خود پافشاری کرده و می‌کنند محارب و محکوم به اعدام می‌باشند و تشخیص موضوع نیز در تهران با رأی اکثریت نیری قاضی شرع و اشراقی دادستان تهران و نماینده‌ای از وزارت اطلاعات می‌باشد، اگرچه احتیاط در اجماع است و همینطور در زندان‌های مراکز استان کشور رأی اکثریت آقایان قاضی شرع، دادستان انقلاب یا دادیار و نمایندگی وزارت اطلاعات لازم الاتباع می باشد. ابراهیم رئیسی معاون دادستان وقت و مصطفی پور محمدی نمایندگی وقت وزارت اطلاعات در زندان اوین از دیگر اعضای هیئت مرگ بودند که در جلسه خصوصی در تاریخ 24 مرداد 1367 با منتظری حاضر شدند. مسئله اعدام تابستان 1367 را سالها زندانیان و خانواده آنها مطرح می کردند، اما انتشار فایل صوتی دیدار هیئت مرگ با منتظری سبب شد که سکوت مسئولان در این باره شکسته شود. مصطفی پور محمدی سالها بعد با جنگی خواندن بستر تاریخی اعدام‌های 1367 گفت حالا ما به خاطر فضای روانی بدهکاریمو باید پاسخ بدهیم.
او اضافه کرد که در این باره موضوع دفاع حقوقی و حقوق شهروندی موضوعیت ندارد. پیشتر رئیسی یکی دیگر از مسئولان این اعدام‌ها نیز گفته بود باید در این باره تشویق شود، نه اینکه هدف انتقاد قرار بگیرد. ما تمام بوقای تبلیغاتی روی این قصه متمرکزه. اون دشمن خائن جنایتکار هم به عنوان ابواب جمعی و لشکر دشمن داره عملیات میکنه. وقت انتظاره که حالا من تو وسط میدون جنگ بیام از بحث‌های حقوقی و نمیدونم مراقبت‌های حقوق شهروندی و انسانی و اینجاش اینجور شد اونجاش اینجور حرف بزنم. خب من تو خاکریزم دارم تیراندازی میکنم جلوم، حالا یه آدمی یه بار اومده برای بازدید از خط اونجا، نیرو جنگنده با من نیست، ولی خب من وظیفه‌ام بزنم، میزنمش. من دارم گلوله میندازم، این گلوله رو میندازم تو اونجا بغلش به روستا هم میخوره، ولی دشمن وایساده اونور. شما از من سوال میکنید که تو روستا چرا خمپاره انداخت؟ میگید کانتکست اون دوران جنگ بوده اصلا اساسا. یعنی چه جنگ بوده؟ اصلا جنگ بوده. همین میگم. آره ببینید این مسئله یعنی در اون کانتکست عمل شده. شما منافقین دارن میرن با صدام هم پیمان میشن، توافق نامه امضا میکنن، عملیات جاسوسی علیتون میکنن، عملیات روانی ازتون میکنن، عملیات تخریب پشت جبهه ستون پنجم علیتون انجام میدن، عملیات نظامی هم علیتون میکنن. دیگه این دشمنی بدتر هم میشه. تمام دنیا چهرهتون هم تخریب میکنن. هیچ تخریبی تا امروز در این 40 سال گذشته اتفاق نیفتاده مگر اینکه منافقین پای اصلیش هستن. ما با منافقین هنوز حسابمون تصفیه نکردیم. ما این حرفا رو بعد از تصفیه حساب خواهیم زد. شوخی هم نداریم. ما هنوز باید اینا بیان پاسخ جنایت هاشون، خیانت هاشون. تازه مثلا ما میگیم 10,000 نفر شهدای ترورند که بخش اینا شهدای کردستانند. اینطور نیست که فقط مال صرف شهدای مربوط به منافقین باشن، ولی مگه منافقین فقط بحث تروراشونه؟ تمام بمباران و موشکباران شهرها هدایت عملیاتی و خط‌دهی منافقین بوده. تمام تخلیه‌های تلفنی عملیاتی، بسیار عملیاتی که ما ناکام شد به خاطر منافقینه. منافقین دونستن عملیات ما رو لو دادند و عملیات ما شکست خورد. ما کلی شهید دادیم، تلفات دادیم، شکست خوردیم، مردم ما بمباران شدن، موشکباران شدن به خاطر منافقین. حالا من میگم جواب حقوقی بدم که فلان خمپاره رو اونجا اشتباهی انداختم یا درست عمل کردم. منافقین همشون جنایتکارن، همشون تو دادگاه محاکمه میشن، همشون طبق تمام قوانین دنیا آدم کشتن، جنگ کردن، به اشد مجازات باید محکوم بشن. اونایی که تو زندان بودن ببینید، اونایی که توبه کردن. ببینید اصلا شما وقتی که میرید تو زندان به یه آدم جانی جنایتکار تروریست بهش ارفاق مرحله‌ای میکنید اما معلق، و او پس از مدتی رفتاری میکنه که داره در عمق توطئه داره عملیات میکنه و داره همدستی میکنه، شما بعد عوامی سادگی به خرج بدید اجازه به هر عملیاتی میخواد بکنه؟ کی این کارو میکنه؟ که اعدام شدن همه همدست بودن. ببینید اصلا اینا عرف حقوقی حداقلی بود که رعایت میشده. اصلا کسی در این تردید نداره. حتی کسی به دروغ اومدن اذعان ابراز کردن که ما نیستیم، قرار شد که حرفشون گوش بشه. مثلا کسی گوش بشه. ولی کسی که تو نقشه عملیاتی طرح فرارش رو ریخته، فردام قرار جماران رو بگیره، امام رو بگیره بکشه و همه اطرافیان امام بکشه، صدا سیما رو بگیره و مراکز حکومتی رو بگیره، بهش نقشه عملیاتی داده شده کجا برو چجور بکن. اینا ما سادگی به خرج بدیم بگیم نه، تو که تو خط مقدم نبودی، تو پشتیبانی بودی، تو شنود میکردی، تو تعمیر ماشین میکردی، ها اینجور باید صحبت کنیم. تو هر کی تو خط دشمن رو باید چیکارش کرد؟ دشمن باش جنگید. ما هنوز تصفیه حساب نکردیم و وقت این حرفا نیست، وقت تصفیه حساب الان. امروز هم منافقین خائن‌ترین دشمن این ملتن و امروز باید اینا بیاد جواب بدن و بعد به پای میز محاکمه بیان، به حساب تک تکشون هم باید برسیم. و حالا ما متاسفانه به خاطر فضای روانی و یا جهالت یه عده و حماقت یه عده متاسفانه حالا مثلا بدهکاریم، پاسخ باید بدیم. ما باید پاسخ بدیم، جنایتکارا باید بیان جواب پس بدن. این حرفا چیه الان تو کشور ما میزنیم؟ بعضن گفتیم که تاریخ اینه دیگه، این متن تاریخ
در پی اعتراضهای مکرر منتظری و نامه‌های اعتراضی او به خمینی در رابطه با اعدام زندانیان سیاسی، 4 عضو کمیته متصدی اعدام‌ها در تاریخ 24 مرداد 1367 در جلسه خصوصی به دیدن قائم مقام وقت رهبر ایران رفتند. در این جلسه حسین علی نیری، مصطفی پور محمدی، سید ابراهیم رئیسی و مرتضی اشراقی به عنوان اعضای هیئت از این اعدام‌ها دفاع کردند. من بالاخره نامه نوشتم به مرحوم امام و یه رو نوشتم به شورای عالی قضایی و به آصد حاجی دامادم تلفن کردم که من نامه نوشتم دادم بردم تلفن. گفته بنا نبود چیزی برسه. گفتم نه، من وظیفه‌ام. بالاخره همون نامه‌ای که در خاطرات هست دیدید من اعتراض کردم و بعدش باز یه تا خلاصه یه روزم این همین مصطفی پور محمدی اون روز قسمت یادم چی بود، بالاخره داستان و آقای پور محمدی و میگه میاد قاضی ابن و حسین علی نیری و اینا رو من احضار کردم. گفتم حالا الان محرمه، تا حالا برفرض اعلام کرده یه احترام محرم رو حفظ کنید، اقلا نکش. بعد فکر آقایون گفت ما 700 نفر الان مهیا کردیم برای اعدام، اجازه بدید یه 700 نفر رو اعدام کنیم بعد وقت حرفشون کنیم. یعنی چی بدم میگم محرمه نکنید، آخر کشتن که واجب نیست، آخه چه حدیه دیدم. و مخصوصا اینایی که حالا مخالف ما باشه، اینا پسر منم کشتم، اما ما داره این سبب نمیشه که ما بیایم تجاوز بکنیم به حقوق دیگران. خلاصه من رو اندازه که ازمت اقدام کردم و حدود 2800 یا 3800 یادم است اعدام کردم که بعدم گفتن که شما چرا مثلا رو حرف امام گفتن تو قائم مقام که هستی باید حرف ایشون رو تصویب کنی. من گفتم قائم مقام معناش این نیست یعنی بوزه اخفش باشه که هر کار کردن. نه، بالاخره من خودم عقلی دارم، حقوقی دارم، فکری دارم. باید حسین علی نیری که ریاست هیئت را هم بر عهده دارد در این جلسه خطاب به منتظری میگوید در رابطه با شیوه کار خودمان از روز اول که ما این پیغام را گرفتیم، خدا شاهده که ما با این نیت که روز قیامت باید جواب این را بدیم در خدمت برادرها جلسه را تشکیل دادیم و تک تک اینها را آوردیم توی اتاق. مورد داشتیم که 4 بار این را آوردیم و باهاش صحبت کردیم. کرارن داشتیم که 3 بار باهاش صحبت کردیم، یعنی تا اونجایی که واقعاً به مرحله 100% نرسیدیم که اون عنوانی که امام معین فرمودند درباره این افراد صدق می‌کند امضا نکردیم. او تأکید می‌کند که این شیوه کارمان بوده. مواردی که تا به حال اجرا کردیم تمام مواردی بوده که به اتفاق آرا بوده. حسین علی نیری در این فایل خطاب به منتظری در پاسخ به اعتراضهای پی در پی او به این اعدام‌ها میگوید شما مطمئن باشید که اگر گروه دیگری جز ما بود آمار تهران 3 برابر بود. همچنین در این فایل صوتی مصطفی پور محمدی هم میگوید حسین علی نیری از اول بر روند این اعدام‌ها نظارت داشت. او در واقع مهمترین فرد در این هیئت و مسئول رأی نهایی بود. چندین سال شخص آقای نیری، این قاضی اون قاضی تو ایشن تو اوشن، یکی محکوم کرده به 5 سال، یکی محکوم کرده به 6 سال، یکی محکوم کرده به 10 سال، یکی محکوم به 15 سال. خب این که حالا ما بیایم بدون اینکه فعالیت تازه باشه میگیریم اعدام میکنیم، معنیش نیست یعنی ما هممون گو خوردیم، همه دستگاه ما قضایی ما غلط بود. معنیش این نیست. خودمون میخوایم حساب بکنیم. من از اون جریان تا حالا باور کنید شبی نیست که 2-3 ساعت فکرمو ناراحت داره و خواهم 3-4 سال نبینم فکر کنم. شما جواب خانواده چی باید بگید؟ این همه گفتیم جمهوری اسلامی و این همه گفتیم شاه و رضا خان اعدام کرد. چقدر شاه اعدام کرد؟ بیا اعدام خودمون رو با اعدام اون حساب بکنیم. من قضاوت آیندگان و تاریخ را در نظر میگیرم. 10 دفعه طالب املاها گفتم والله من بیش از تو دارم برای امام نشونه. من خب 50 سالیه برای آقای خمینی قضاوت نکنم، میگم آقای خمینی چهره خونریز صد باک فتاکی بود. من نمیخوام در تاریخ این گروه باشه.
چهره ولایت قوی ما کلید نشون داده لحظه عباس میشود در اثر تندروی‌ها و بازداشت‌هایی که اینقدر بازداشت می‌کشید در اسلام، اینقدر کارا نبود است که درگیر هم چیزی بود. این یک. دو، این گونه قتل عام بدون محاکمه، اون هم نسبت به زندانی و اسیر شما نزدیک شد، قطعا در دراز مدت به نفع اونهاست و دنیا ما را محکوم می‌کنه و آنان را بیشتر به مبارزه مسلحانه تشویق می‌کنه. من یه روز خدمت آقا خمینی گفتم اموال زیادی از افراد گرفته شده بیجا. این مصادره ها همش درست نیست. پاسدارها تندروی کردن، ما نونور کردیم با پاسدارامون، گفت سپاه هر داره خواست از مردم گرفت، هر داره خواست از میکنیم و ملک یبقا مع الکفر ولا یبقا مع الکفر. آقا خیال میکنن یا شما خیال میکنید با این کارتون انقلاب رو تضمین میکنید. من عقیده میدم که ما اگه یه نفر مظلوم توش باشه انقلاب ما شکست می‌خوره. الملک یبقا مع الکفر ولا یبقا مع الکفر. اینقدر که ما داریم میکشیم شما دهلیزش هم نکن. وقت ما مردایی داریم میگم ما عدالت اسلامی پیاده کرده باشیم ما میشده این جهان نرسون گردن لاجورد خود بشه که حالا حالا نشد تا تو روزهای جمهوری اسلامی شده کسانی که در عقب شرکت کردن اونا شریک خونه بسیجیان این چی شو اینا حسن اینا. نیری سالها نیز به عنوان معاون اول دیوان عالی کشور فعالیت کرد. علاوه بر این او عضو هیئت امنای ستاد اجرایی فرمان امام نیز بوده است. این سابقه طولانی و پرنفوذ در دستگاه قضایی ایران نشان دهنده اعتماد و ترفیع مستمر افرادی است که در اعدام‌های سال 1367 نقش داشته‌اند. ارتقاء او در سلسله مراتب قضایی علیرغم نقش بدنامش در کشتار جمعی احتمالاً پاداشی برای وفاداری به ایدئولوژی و اقدام‌های نظام در دوره‌های حساس بوده است. در سالهای اخیر گزارش‌هایی درباره وضعیت سلامتی حسین علی نیری منتشر شده بود. در سال 1402 اخباری مبنی بر اعزام او به بیمارستانی در آلمان برای درمان منتشر شد. با این حال این گزارش‌ها هرگز تایید نشدند و اطلاعاتی درباره بیماری او به طور رسمی منتشر نشد. پروفسور مجید سمیعی مدیر مرکز اعصاب و روان هانوفر حضور نیری در بیمارستان خود را تکذیب کرد. سرانجام این قاضی مرگ در روز 14 فروردین 1404 در بستر بیماری و بر روی تخت بیمارستان جان خود را از دست داد. ابهامی که درباره چگونگی مرگ نیری وجود دارد این است که چرا تا به امروز بستری بودن این مقام مهم قضایی در رسانه‌ها اعلام نشده بود. تا پیش از پیام تسلیت محسنی اژه‌ای خبری مبنی بر بیماری این مقام قضایی در رسانه‌های جمهوری اسلامی منتشر نشده بود، مسئله‌ای که گمانه‌زنی‌ها درباره ترور نیری را تقویت می‌کند. بر طبق عادت همیشگی رسانه‌های داخل ایران در صورت بستری شدن یک مقام حکومتی خبر آن به سرعت پخش می‌شود و حتی مسئولان به دیدار فرد بیمار می‌روند، در صورتی که از زمان ترور دو قاضی در دی‌ماه 1403 هیچ خبری در رسانه‌ها درباره نیری منتشر نشده بود. 29 دی 1403 و در جریان کشته شدن محمد مقیسه و علی رازینی، دو قاضی دیوان عالی با شلیک فرشاد اسدی، اخباری غیر رسمی مبنی بر مجروح شدن حسین علی نیری در این حادثه نیز منتشر شد که مقامات قضایی آن را تکذیب کرده بودند. هنوز به طور دقیق مشخص نیست که نیری به دلیل جراحات وارده بر اثر شلیک گلوله‌های فرشاد اسدی جان خود را از دست داد یا به مرگ طبیعی فوت کرده است. اکنون خبر مرگ حسین علی نیری 69 ساله در حالی تایید شده است که هنوز هیچ یک از مقامات رسمی جمهوری اسلامی در خصوص نحوه مرگ او توضیحاتی ارائه نکرده‌اند. بر اساس اخبار محرمانه‌ای که در روزهای ترور دو قاضی فاسد دیوان عالی منتشر شد، نیری در محل ترور حضور داشته و همراه دو قاضی آماده صرف چای بوده که به دلیل نزدیکی به درب ورودی موفق به فرار می شود. با این حال از دو گلوله شلیک شده به قاضی نیری یکی از آنها وارد بدنش می شود.
با رسیدن نیروهای کمکی از حادثه جان سالم به در برده و به بیمارستان بقیت الله فرستاده و تحت مراقبت شدید و شبانه روزی قرار می‌گیرد. شدت جراحات طوری است که تا آخرین روز حیاتش او را در وضعیت کما و بین مرگ و زندگی قرار می‌دهد. نیری سرانجام در سحر 14 فروردین 1404 با ایست قلبی تمام می‌کند. در دیما در زمان کشته شدن علی رازینی و محمد مقیسه، دو قاضی بدنام دیگر در قوه قضاییه که در دیوان عالی کشور به ضرب گلوله فردی کشته شدن، اعلام شده بود. برخی رسانه‌های داخل ایران همون زمان گزارش داده بودند که حسین علی نیری هم اونجا حضور داشته و فرد سومیه که مجروح شده. اما همون موقع قوه قضاییه اطلاعیه‌ای صادر کرد، گفت که نیری اساساً در اون ساختمون در اون لحظه حاضر نبوده و خبر رو تکذیب کرد. امروز که خبر مرگ او به این نحوه عجیب بدون اطلاع رسانی قبلی و با پیام تسلیت رئیس قوه قضاییه یعنی محسنی اژه‌ای منتشر شده، خب این گمانه رو تقویت میکنه که نیری هم اون زمان ممکنه در اون ساختمان بوده و اخبار اولیه درست بوده. او هم اونجا حضور داشته، هدف گلوله قرار گرفته، مجروح شده و امروز کشته شده. اما خب ما دقیق این رو نمیتونیم بگیم تا زمانی که اطلاعات تکمیلی به وجود نیاد. اما مشخصه که ابهاماتی وجود داره که خبر مرگ این قاضی بدنام و ناقض حقوق بشر اینطور در حاله از ابهام منتشر شده. خب از اونجایی که طبق تجربه ما اساساً نمیشه به اون چیزی که جمهوری اسلامی اعلام میکنه، به خصوص در مواردی که حوزه امنیتی نظام مثل همون قتل دو قاضی سابق در دی ماه سال گذشته، اینجا هم خب ما نمیتونیم اتکا کنیم به اون چیزی که قوه قضاییه رسما اعلام کرده. با توجه به اینکه این خبر مرگ هم به این شکل عجیب بدون هیچ پیش زمینه اعلام شده، حتی خبر مرگ هم در واقع اعلام نشد، خبر پیام تسلیت رئیس قوه قضاییه بابت این مرگی که مشخص نیست در چه روزی، در چه ساعتی و در کجا رخ داده اعلام شده، میشه حدس زد که اون اخبار ابتدایی در زمان خبر ترور مقیسه و رازینی احتمالاً صحت داشته و نیری هم همونجا مجروح شده و حالا یا در روزهای گذشته او از دنیا رفته. اما همونطور که عرض کردم قاطعانه ما نمیتونیم این رو بگیم، اما احتمال قریب به یقین وجود داره که او هم از مجروحان همون اتفاقی بوده که دی ماه سال گذشته در دیوان عالی کشور رخ داده. مرگ این قاضی در حالی که پایان زندگی او را رقم میزند، بعید است که از خواسته های عدالتخواهانه برای اعدام‌های سال 1367 بکاهد. برای بسیاری از خانواده‌های قربانیان و فعالان حقوق بشر در گذشته او ممکن است به عنوان از دست رفتن فرصتی برای اجرای عدالت در این دنیا تلقی شود، اما احتمالاً عزم آنها را برای پیگیری پاسخگویی از طریق دیگر راه‌ها و علیه دیگر عاملان تقویت خواهد کرد. تلاش‌هایی نیز برای پیگرد قانونی نیری در آلمان بر اساس اصل صلاحیت قضایی جهانی صورت گرفته بود. شکایت از محمود هاشمی شاهرودی در آلمان نیز نمونه‌ای از این تلاش‌ها بوده است. مرگ نیری ممکن است پیگیری قضایی مستقیم علیه او را منتفی کند، اما احتمالاً بر تلاش‌های کلی برای دادخواهی و روشن شدن حقیقت درباره اعدام‌های سال 1367 تأثیری نخواهد گذاشت. اهمیت ادامه تحقیقات و مستندسازی جنایات صورت گرفته در سال 1367 همچنان پابرجاست. حسین علی نیری در تاریخ معاصر ایران به عنوان نمادی از سرکوب و خشونت قضایی در دهه‌های پس از انقلاب شناخته می شود. نام او با بیرحمی اعدام‌های سال 67 پیوند خورده است. میراث حسین علی نیری به طوری جدا ناپذیر با فصل تاریک اعدام‌های سال 1367 مرتبط است و یادآور مسئولیتی است که عاملان نقض حقوق بشر در ایران از آن برخوردار بودند. مرگ او بدون اینکه در قبال اعمالش پاسخگو باشد، بر چالش‌های مداوم در دستیابی به عدالت برای جنایات گذشته در داخل کشور تاکید می‌کند. در گذشته حسین علی نیری پایانی بر مطالبه عدالت برای قربانیان اعدام‌های سال 1367 نیست. تلاش‌ها برای روشن ساختن حقیقت و محاکمه عاملان این اعدام‌ها
در مجامع بین المللی باید ادامه یابد. حفظ یاد و خاطره قربانیان و جلوگیری از فراموشی این جنایت تاریخی از اهمیت بسزایی برخوردار است. مرگ یک فرد هرگز نمیتواند مانع از پیگیری عدالت برای جنایات رخ داده شود و امید به پاسخگویی نهایی عاملان این فاجعه همچنان زنده است. سپاس که تا پایان همراه بودید. لطفاً با نوشتن نظرات ارزشمند خود ما را در مسیر تولید محتوای بیشتر و بهتر یاری کنید.